روزای خوبی نبینیم. شما میبینید خیلی کانبرا سنتر هستیم. پس با هم باشیم ببینیم داخل کانبرا سنتر چی هست. عکس میگیره دیگه. خواری گلیم کجایی؟ داخل شاپینگ سنتر. داخل آمادیم؟ ولی خیلی بزرگه نه؟ بله. اگر بزرگترین شاپینگ سنتر های. درست. اول صبح را با کافی آغاز نکنیم، زیاد برای جالب نیست. شاید برای بعضی از دوستان باشه، جور صحتمند باشه و زندگی با کام. چیرز. بریم که نان بخوریم ها جان؟ گشنه نشدیم؟ گشنه نشدیم بریم که نان بخوریم. با ما باشید.